من توی تیک تاک دیدم هر کسی میکاپ مخصوص ماه تولدش رو بزنه خوشگل ترین حالت خودش میرسه. حالا بریم میکاپ فروردین رو بزنیم چون خودم فروردین باهیه. خب پرمیرم هم در حال تمام شدنه. من همینجوری که دارم میکاپ ماه تولدم رو براتون میزنم، خصوصیات مهم فروردین ماهی رو به شما توضیح میدم. بچه‌ها فروردین ماهی ها خیلی عجول و لجباز و خودخواه. یعنی من انقدر لجبازم اصلا اینو خودم قبول دارم. فروردین ماهی ها اینجوریان که سریع بهشون برمیخوره ولی کاملا آدمای با جنبه‌ای هستن. من این دوتا نمیتونم درک کنم. خیلی با جنبم ولی فوری بهم برمیخوره. تشنه محبتن. یعنی من اینجوریم که وقتی تو رابطه‌ام دوست دارم انقدر با من خوب باشه و هیچ کس دیگه‌ای هم اینجوری نباشه. ماشاءالله کانسیلر دارم به سفیدی بختم. فروردین ماهی‌ها اینجوریان که گاهی وقتا بی فکر عمل میکنن. یعنی یه جوری رفتار میکنن که انگار این کله‌شون گچه. بچه‌ها فروردین ماهی‌ها خیلی روشن فکرن. یعنی اینجوری که اصلا عقاید پوسیده گذشته رو قبول ندارن. اصلا اشتباه خودشون رو قبول ندارن به هیچ عنوان. ولی من اشتباه هم قبول دارم. تو خلوت خیلی مصممن روی اینکه هدفشون رو دنبال کنن. خیلی وقتا سعی میکنن آدم بخشنده‌ای باشن. وقتی بفهمن یارو دو در بازه ما تحتش سوراخ نکنن ولکنش نیستن. این خصوصیت قبلی که بهتون گفتم اصلا معنی تینی بودن فروردین میاد نشون نمیده ها. من خودم اینجوریم. یکی که سالها بهم بدی کرده اگه همین فردا بیاد بهم سلام خوبی همه بدیاشو یادم میره. بچه‌ها فروردینی‌ها اعتماد به نفس خیلی بالایی دارن. مثلا همه رو امر و نهی کنن. ولی به حرف هیچ کس گوش نمیدن. بچه‌ها بینی من خیلی ورم میکنه همش. من چون عمل کردم بینیمو دکتره به دماغ من دست نزد. مثلا همین بینیم همش داره ورم میکنه. خصوصیت دیگه فروردینی‌ها اینه که خیلی تعصبیان. چه روی رفیق چه روی پارتنرشون. رفیقشون حتی بره با یه دختر دیگه سلام علیکم خیلی عصبی میشه. همه چیزو مال خودشون میدونه. حقیقتش بهش نزدیک بشین. خیلی دوست دارن تو چشم باشن. خیلی دوست دارن ازشون تعریف بشه. از اونجایی که بچه‌ها من موجهام خودم با دست کندم کل موجهام ریخته پر حجم شدنش کانسیلر به موجهام میزنم. اونجوری که میبینید من کلی ریمل زدم موجه‌های من اینقدر مونده دیگه موجه کاش نمی‌کنم. بریم آخر ویدیو رو بهتون نشون میدم که چه شکلیش. قرارمون ساعته کنار دل جوره زدن کنار دل ما بسیجو